گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 260. من آن عهدی که با موی تو بستم، به مویت گر سر مویی شکستم. مرا دادی به موی خویش سوگند، مرا دادی به موی خویش سوگند، عجب سررشته‌ای دادی به دستم. نکنم اگر چاره دله، نکنم اگر چاره دله، هر جایی را نتوانم و تن ندهم رسوایی را، نتوانم و تن ندهم رسوایی را. نرود مرا از سر سودایت بیرون، اگرش بکوبی تو سر سودایی را، اگرش بکوبی
طره یار پریشان چه خوش است. قامت دوست خرامان چه خوش است. آن دل شیفته ما بنگر، در خم زلف پریشان چه خوش است. گر ببینی که به وقت مستی، لب من بر لب جانان چه خوش است. خانمان سوز بود آتش آیگاهی ناله‌ای می شکند ناله‌ای می شکند پشت سپاهی گاهی هستیم سوختی هستیم سوختی از یک نظر ای اختر
آتش افروز شود برق نگاهی گاهی. روشنی بخش از آنم که بسوزم چون شمع جان آخدوست جانم آنا. روشنی بخش از آنم که بسوزم چون شمع رو سپیدی بود رو سپیدی بود از بخت سیاهی گاهی چشم گریان مرا دیدی و لبخند زدی دل برقصد ببر دل برقصد ببر از شوق گناهی گاهی.
نبود عیب، زرد رویی نبود عیب، مرانم از کوی جلوه بر قریه دهد خرمن کاهی گاهی. زرد رویی نبود ای مرانم از کو. زرد رویی نبود ای مرانم از کو. جلوه بر قریه دهد جلوه بر قریه دهد خرمن کاهی گاهی. یا عزیز منم دوست خانمان سوز بود آتش ناله‌ای می شکند ناله‌ای می شکند پشت سپاهی گاهی ناله‌ای می شکند پشت سپاهی گاهی. نکنم اگر چاره دله نکنم اگر چاره دله هر جایی را نتوانم تن ندهم رسوایی را
فایده‌ای بینایی را. گر ببینی که به وقت مستی لب من بر لب جانان چه خوش است، لذت عشق بتم از من پرس، لذت عشق بتم از من پرس، تو از آن بیخبری کان چه خوش است. همیشه شاد و همیشه خوش باشید. برنامه‌ای که شنیدید گلهای رنگارنگ شماره 260 بود که با شرکت الهه، اکبر گلپایگانی و شادروان محجوبی تنظیم گردیده. اشعار از عراقی معینی کرمانشاهی، آهنگ و ترانه از عارف، تنظیم از شادروان روح الله خالقی، گوینده شمسی فضل اللهی.